سلام دوستان، وقتتون بخیر. اون عزیزانی که در مورد ساخت این ستون پرسیده بودن، حالا داخل ستون شما هر تری بخواید بزنید بستگی به سلیقه خودتون داره، ولی در مورد نحوه اجرای این قسمت براتون توضیح میدم. ارتفاع ستون ما 2 متره. حالا ما این قسمت رو فارسی بر کردیم، 2 کله کارو اینجا رو ابزار زدیم و 3 تا سنباده زدیم. از این سر پای ستونمون 20 سانت گرفتیم، از اون برم 20 سانت. این قسمتی هم که میخواد برش بخوره 3 سانت و نیم در نظر گرفت. حالا برای این قوس اینجا شما یا با پرگار یا با یه وسیله دایره‌ای مثل همین 2 قسمت رو اینجور ابزار میزنین. این قسمت رو که با فرز برش میزنین، اینجا رو یا با گردبر در میارین یا با سنگ فرز برش میزنین که به این صورت در میاد. بعد خود همین برش هم دوباره باید ساب بزنین. 2 کله کارم فارسی بر میشه. خب اینجا اون 10 سانتیایی که ابزار زده بودیم و به این شکل برش زده بودیم به هم چسبوندیم، ستونمون رو درست کردیم. یه 4 سانتی هم باز ابزار زدیم، دور این چرخوندیم، 2 سانت فاصله دادیم. یه 20 سانتی روی این میفته. بغلا رو هم تا دیوار فاصله هرچی بود که ما 9.7 میل برش میزنیم، باز به همین شکل برش میزنیم، اینجا میچسبونیم. 10 سانتی بغل رو هم به همین شکل فارسی بر کردیم، اینجا رو برش زدیم. این لبه ها رو ماستیک میزنیم و اینو به این صورت اینجا گونیا قرار میدیم. اینو که گونیا کردیم، این قسمت رو با تخم مرغی پر میکنیم. سنگ 3 سانتی رو 2 تا رو هم دوبل کردیم، ابزار تخم مرغی زدیم. از اینا استفاده میکنیم برای پر کردن این فضا. از اینو به این شکل اینجا قرار میدیم و ماستیک میزنیم. بعد از اینکه اینا رو ماستیک زدیم، نبشیامون رو کار میذاریم با چسب اپوکسی برای جوشکاری که بتونیم رو دیوار محکم کنیم. بس.